अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। هر کی تو رو با این وضع ببینه فکر نمی‌کنه یه دختر تحصیل کرده و باسواد هستی. آخه این چه وضعیه؟ داری مثل بچه‌ها گریه می‌کنی؟ پس چی کار کنم؟ یعنی چی کار کنم؟ وقتی اون حرفا رو زد باید محکم میکوبیدی تو صورتش. حداقل عزت نفستو حفظ میکردی. مامان اصلا نذاش من یک کلمه حرف بزنم، نذاش از خودم دفاع کنم. الینا جان، کسی که بخواد از خودش دفاع کنه دنبال فرصت نیست. درجا به طرف میفهمونه که جایگاهش چیه و اجازه نمیده حرف زیادی بزنه. تو که تو این وضعیت نیستی، واسه همین حرف زدن راحته. اگه همچین وضعیتی برای من پیش بیاد، اون وقت میبینی که چطوری با چنگ و دندون از غرورم، از ارزشام دفاع میکنم. به همه دنیا نشون میدم که آدم شجاع چطور باید بجنگه. دارم دیوونه میشم. دارم دیوونه میشم. चाहे दीद तेरी, नैनों की आदत बुरी, चाहे दीद तेरी, नैनों की आदत बुरी। तुम थे वो अजनबी, थे सामने लापता, जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया। مامانم که تو رو عروس کرد و آورد اینجا. بعدش بعد چی مامان؟ من سر صبح رفتم اونجا و داد و بیداد کردم، گفتم آقا خالد در مورد خواهر من چی فکر کردی؟ مامان این فکر کردی سریال جواب نداره؟ چیه نگاه میکنی؟ تو چطور من چه جرأت فیلم کردی خوبی در مورد گذاشته خانواده بودم. ما اینجوری حرف بزنیم؟ یه جوری زدم تو دهنش که خفه شد. گفتم عروس ما خودش آواره و شهزاد داره زنگ میزنه. الو، سلام پسرم. علیک سلام. میخواستم حال حنا رو بپرسم، حالش چطوره؟ بهتر شده؟ آره پسرم، از قبل بهتره، اما یکم هنوز ضعف داره. خیلی مراقبش باشید، باید استراحت کنه. اگه چیزی لازم داشتید حتما به من بگید. باشه حتما پسرم. به شما نگم به کی بگم؟
باشه. با هنا حرف نمیزنی؟ نه، فقط میخواستم حالشو بپرسم که چطوره. اونو که فهمیدم دیگه، لازم نیست حرف بزنیم. ولی اون میخواد با شما حرف بزنه. فعلا خداحافظ. خوش باشین. در پناه خدا. الو. چطوری؟ بهترم ولی خوب نشدم. استراحت کنی بهتر میشی. نه، اگه شما منو ببخشین خوب میشم. هنا، کار خیلی احمقانه ای انجام دادی. قبل از هر کاری حداقل به مادرت فکر کن. تو تنها دخترشی. اگه چیزیت میشد اون باید چی کار میکرد؟ من که دلم میخواد بمیرم. با اون کاری که باهات کردم ازت واقعا خجالت میکشم. از تو که هیچی، حتی از خودمم خجالت میکشم. اتفاقیه که افتاده دیگه، همه چی رو فراموش کن. اگه تو منو ببخشی فراموش میکنم. من بخشیدمت. از ته دلت میگی؟ آره. بس دیگه با هم حرف میزنی نه؟ نمیدونم. میای دیدنم؟ نمیدونم. تو از ته دل منو نبخشیدی، وگرنه اینجوری نمیگفتی. واقعا؟ چی میگفتم؟ مثل قبلا میگفتی که نمیتونی بدون من زندگی کنی. میگفتی به یاد منی و دلت میخواد منو ببینی. هنا، من به زمان نیاز دارم. لطفاً. هر چقدر زمان میخوای باشه، ولی این غم بزرگ تو دلمو کمترش کن. باید استراحت کنی. برو بخواب و زود خوب شو. قطع میکنم. باشه. مامان، بیا گوشی تو ببر. صبر کن ببینم. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آلمان. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. بله بله، حتما تشریف بیارین. اختیار دارین. منتظرتون هستم. بله بله. باشه، خدا نگهدار. ماما خانوم، ببینم کدوم آدم خوششانسیه که منتظرشی؟ اونا رامشا رو حسابی پسندیدن. کیا مامان؟ اون پسره بود کامران که تو لندن درسشو تموم کرده و برگشته. همون که آقا عتیق معرفی کرد. آها،
خب این که خبر خیلی خوبیه. ماما خانم، قبل از اینکه خوشحال بشی اول خوب تحقیق کن ببینین آقا هم مثل داماد بزرگت شکاک نباشه. از همون روز اول یه آدم شکاک و بدبین بود. چقدر واسه عروسی عجله داشت، یادتونه؟ مگه قرار نبود واسه کار بره خارج؟ 7 ماه گذشته و این آقا هنوز نرفته. آدمای حیله‌گر و دروغگو. دخترم اگه یه وقت حرف نزنی نمیگن لالی. همه مثل هم نیستن. فهمیدی؟ آره خودم میدونم، ولی زیاد پیش میاد که خیلی‌ها شبیه هم باشن. من الینا نیستم که چشم بسته قبول کنم. نمیخوام تمام عمرم بشینم و گریه کنم. اگه اونا یه اشتباه کوچیکم در حقم بکنن، اینو بدون مامان خانم که از طرف من کاملا رد میشم. توبه، این دختر چقدر زبون درازه. اینجوری نمیتونه ازدواج کنه. خیلی بی‌ادب شده. مهم نیست ازدواج کنی یا نه، فقط دعا کنین که تقدیرش خوب باشه. پسرم شهزاد، این چه کاریه کردی؟ دست درد نکنه. راضی نیستم این همه زحمت بیفتی. نه خاله، اینا لازم بود. پس شما دوتا بشینین حرف بزنین، من براتون 2 چای خوش رنگ بیارم. چای من انقدر خوبن که هیچ کس یادش نمیره. الان میارم. به نظر میاد حالت بهتره. تو اومدی دیدنم، منم خیلی زود خوب میشم. آبجیم زنگ زده بود، از من حال تو رو پرسید. حال من یا حال الینا؟ هر دوش یکیه. یکی نیست شهرزاد. الینا اونیه که تو و خواهرت پسندیده بودین، ولی من به زور وارد زندگیتون شدم. ببین هنا، من صورت الینا رو دیدم و پسندیدم، ولی با تو حرف زدم. تو احساسات منو فهمیدی، واسه همین عاشق تو شدم. یعنی به خواهرت همه چی رو گفتی؟ نه فعلا که نه، ولی باید بفهمه. نه لطفاً بهش نگو شهرزاد، اون هیچ وقت اجازه نمیده با دختری مثل من ازدواج کنی. آروم باش، مشکلی پیش نمیاد. اون خودش میخواد که من هر چه زودتر ازدواج کنم. ما هم اصلا توقع نداریم که دختر پولدار باشه. ولی بازم اون به جای الینا حنا رو قبول نمیکنه. هنا اون میدونه که من دوستت دارم. حتما راضی میشه، درک میکنه و مخالفتی هم نمیکنه. من نمیخوام تو رو از دست بدم شهرزاد. من بدون تو میمیرم. اینجوری نمیشه. من کنارت هستم، نگران نباش. با آبجیم حرف میزنم و برای ازدواج راضیش میکنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
بفرما. سلام علیکم. علیک سلام. شما هستین؟ برای یه کاری اومده بودیم بیرون، گفتیم شما رو ببینیم. کار خیلی خوبی کردیم. بفرمایین داخل. بفرمایین. رامشا، ها، اونا اومدن. کی؟ شوهرت اومده که تو رو با خودش ببره؟ نه خیر، پدر شوهر و مادر شوهر آینده‌ت. عجب، و بدون اطلاع قبلی اومدن اینجا. حالا تو بگو با این کارشون خانواده اصلی هستن؟ یواشتر، پیش مامان نشستن. حالا اومدن دیگه، با من چی کار دارن؟ اینو دیگه نمیدونم. حاضر شو، منتظرم. ببینم چطوریه. خواهر من همیشه نازه. زود باش بیا، من براشون چایی میبرم. هی سراغ تو میگیرم. باشه. حالا چی کار کنم؟ گوشوره. ماشاءالله، دختر بزرگتون با شما زندگی میکنه؟ راستش در واقع شوهرش از طرف شرکت رفته یه سفر کاری. اومده یه مدت اینجا بمونه. ما قبلا جای دیگه هم رفته بودیم خواستگاری، ولی وقتی فهمیدیم دختر بزرگشون با شوهرش مشکل داره، خب با خودمون فکر کردیم وقتی دختر بزرگ نتونسته زندگیشو جمع و جور کنه، باز حتما کوچیکم نمیتونه. برای همین وصلتو به هم زدیم. نه اصلا اینطوری نیست. دختر من خیلی خیلی خوشبخته، خیلی. میگم الینا، رامشا رو صدا میزنی لطفاً؟ صداش زدم، الان میاد. بفرمایی، چایتون سرد نشه. متشکرم. اون امشب با خواهرش حرف میزنه. بهم قول داد که راضیش میکنه. چی جالب مامان. من فکر میکردم چقدر کارمون سخت باشه، ولی خیلی خوب پیش رفت. گوش کن، اینقدر خیال پردازی نکن. فقط دعا کن هر چی میشه خیر باشه. ای بابا، آره باید دعا کنی، ولی خدا گفته کنار دعا کردن دست و پاتم تکون بده. منم خودم رو تکون دادم. حالا خدا باید به خاطر این هوش و ذکاوتم بهم پاداش بده. عجب. ببینم تو با این حرفا یه ذره هم نمیترسی؟ چرا بترسم مامان؟ مگه چی گفتم که ترسناک باشه؟ دخترم، گاهی میترسم که آینده‌ت چی میشه. مامان، به زودی آینده من اینقدر خوب میشه که مردم از تعجب انگوش به دهن میمونن. خدا کنه همینطور بشه. نگران نباش ماما، خوشحال باش. من که اینقدر خوشحالم که نمیتونی فکرشو کنی. از فکرش قند تو دلم آب میشه. مامان چرا روک بهشون نگفتی که زندگی زناشوی ارینا مشکل داره؟ آره بهشون میگفتم که اونا هم نامزدی رو به هم میزدن. آره اونا وقتی نامزدی رو به هم میزنن که از کس دیگه این ماجرا رو بشنون. آخرش که چی؟ شما از زندگی دختر اولت درس نگرفتی که با دختر دومت هم میخوای همین کارو بکنی؟ من به خاطر الینا نمیتونم زندگی تو رو خراب کنم. مگه ندیدی؟ دختر من با اون همه تحصیل، با اون همه تربیت و کمالات چطور بدبخت شد؟ مامان من نمیدونم. شما خودت زنگ بزن همه چیزو بگو. اگه نزنی من خودم میزنم. دارم بهت میگم رامشا، مبادا باهاشون حرف بزنی. هیچ کاری نمی کنی. باشه، پس خودت زنگ بزن و همه چیزو بگو. اگه تقدیر من این آدم باشه هیچ چیز نمیتونه ما رو از هم جدا کنه. دختر مگه عقل نداری؟ این ازدواج خوب از دستت میره. آخه مامان چرا همیشه فکر منفی میکنی؟ از کجا معلوم؟ شاید چیزی نگم. دختر اونا نامزدی قبلی کامران رو برای همین به هم زدن. چرا باید با این شرایط تو کنار بیان آخه؟
هرچی میخواد بشه. مامان، من زندگیمو با دروغ شروع نمی کنم. و اگه الینا بخواد آشتی کنه چی؟ اگه برگرده خونه خودش چی؟ مادر من، چرا اینقدر داری اونو بیارزش میکنی؟ برای اینکه خواستگار من نپره الینا رو 2 دسته میخوای بفرستی توی جهنم؟ آخه تا کی اینجا بمونه؟ تا هر وقت که دلش بخواد. خونه خودشه و با عزت و احترام اینجا میمونه. اگه بخوای با زور الینا رو راضی کنی، اون وقت خودم به اونا زنگ میزنم و همه چی رو میگم. من سد راه نامزدی خواهر خودم شدم. مامانم میخواد که دوباره برگردم خونم. باید به حرف علی گوش بدم. شاید تنها راه حل مشکلم همین باشه. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. دختره بدبخت. من الینام علی. میخوام اعتراف کنم که گناه خیلی بزرگی مرتکب شدم. اعتراف میکنم که در گذشته با پسری ارتباط داشتم، همون پسری که شوهرم پیامو شد. من از شوهرم معذرت میخوام. و التماس میکنم که گناهمو ببخشه. ازش میخوام که منو ببخشه. علی؟ نامه کیه؟ بالاخره قبول کرد که چه غلطی کرده. چه فکری تو سرته؟ با وجود این همه رسوایی میخوای باهاش زندگی کنی؟ اینو شما به هم بگو چی کار کنم. با وجود اینکه همه این چیزا رو میدونم باهاش زندگی کنم یا ول کنم بره؟ علی، من چطور میتونم جواب تو بدم؟ اون همسرته. خودت باید تصمیم بگیری که میخوای باهاش زندگی کنی یا نه. ولی شما میتونی به هم بگی. شما مادرمی، حق داری. خب اگه بهت بگم تو انجامش میدی؟ یه جوری میگی انگار شک داری. مگه من همیشه حرفای شما رو گوش ندادم؟ میدونم تو همیشه اون کاری رو میکنی که من میخوام. بهت میگم. پس زودتر به هم بگو که باید چی کار کنم. گوش کن پسرم. ببین، اون دختر اشتباهش رو قبول کرده. ما این حقو داریم که هر طور که بخوایم باهاش رفتار کنیم. الان تو باید فکر کنی. فهمیدی؟
آره فهمیدم. خیلی اعصاب من خورد کردی الینا حسیب. الینا علی. اسم اون آدمو جلو من نیار که خیلی ازش بدم میاد. بدت بیاد یا نه اون شوهرمه. نمیتونم درکت کنم. خیلی دوست داری زن اون آدم احمق باشی، درسته؟ اونقدر خودتو بیارزش کردی که حالا میخوای به کاری که نکردی اعتراف کنی؟ خودت داری بهش میگی که آره تقصیر منه، بیا و مجازاتم کن. پس چی کار میکردم؟ ها؟ زندگی من که نابود شد. زندگی تو رو با خودم نابود میکردم. چرا متوجه نیستی؟ تو الان اونجا عزت و احترام داری؟ احترام؟ تو این جامعه کجا به زنها احترام میذارن؟ خیلی از زنها هستن که کتک میخورن. کدوم احترام؟ گریه میکنن، تحمل میکنن، ولی زندگی میکنن. منم باید زندگی کنم. الینا، بین تو اون زنها یه فرقی هست مگه نه؟ خب بایدم باشه. تو یه زن تحصیل کرده ای، ولی اون زنایی که حرفشو میزنی تو محدودیت بودن و بی سوادن. هیچ فرقی نداره رامشا. منم یه زن معمولیم، مثل همه یه زنای معمولی دیگه. تحصیل معیار احترام و ارزش نیست. زنای با سوادن به اندازه زنای بی سواد رنج میکشن، مجبورن. ولی الینا، تو نباید این شرط رو قبول میکردی. با اون اعتراف نامه در واقع تو اشتباه نکرده تو پذیرفتی. دختری مثل من باید چی کار کنه؟ ها؟ دختری که سایه پدر بالای سرش نباشه، داداشش ازش دور باشه، مامانشم از قصه دخترش بیمار و نگران باشه، باید چی کار کنه؟ این فقط یه خواستگار بود. 10 تای دیگه هم پیدا میشه. اون 10 تا هم همین طرز فکر رو دارن. رامشو باید بفهمی که این جامعه هیچ وقت عوض نمیشه. تو این جامعه ازدواج میکنی و باید تو همین جامعه زندگی کنی. فهمیدی چی میگم؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. این دفعه پرواز خیلی طولانی به نظر می رسید. انگار عقربه‌های ساعت حرکت نمی کردن. انقدر هیجان داشتم که بالاخره داری ازدواج میکنی. فقط میخواستم زودتر برسم اینجا. انقدر برای دیدن الینا هیجان دارم که نگو. دلم میخواد زودتر ببینم و باهاش حرف بزنم. داداش آصف و تیمور نمیان؟ آره معلومه که میان. بذار حالا تاریخ عروسی معلوم بشه. میدونی انقدر با آصف در مورد الینا حرف زدم که دیگه خسته شده بود. آبجی، میخوام یه چیزی بهت بگم. نه اول به هم بگو که منو کی میبری پیش الینا. منم همینو میخواستم بگم. اون دختری که با هم ازدواج میکنه الینا نیست. یعنی چی که الینا نیست؟ تو که میگفتی به جز الینا با کسی دیگه ازدواج نمی کنی. چی شد؟ آره همینطور بود، اما الان نه. تو چی داری میگی شهزاد؟ منظورت چیه؟ آبجی، اون دختری که باهاش دوستم اون الینا نیست. ولی تو که میگفتی با الینا در ارتباطی، پس اون چی بود؟ بهتون دروغ میگفتم. اون دختر کیه؟ اسمش چیه؟ اسمش هناست. دختر خاله شهنازه، میشناسیش؟ شهزاد، تو معلوم هست چی داری میگی؟ عقل تو از دست دادی؟ با اون دختر ازدواج میکنی؟ با دختر شهناز؟ تو نکنی دیوونه شدی؟ آبجی جان، آبجی اون اصلا مناسب تو نیست شهزاد. این دیگه چه بحثشه؟ آبجی آروم باش، اول حرفامو گوش کن، برات توضیح میدم.
چی رو میخوای توضیح بدی شهزاد که میخوای با اون ازدواج کنی؟ وای خیلی نگرانم مامان. هرچی به شهرزاد زنگ زدم جواب نداد. یعنی چی شده؟ نمیدونم چه تصمیمی گرفتم. میدونم خواهرش زن عاقلیه. نکنه مشکلی پیش بیاد. شهرزاد به حرف خواهرش گوش میده. اون چشم بسته به خواهرش اعتماد داره. مامان حرفای خوب بزن. فقط دعا کن همه چی خوب پیش بره. باشه دخترم. من دعا میکنم که همیشه تقدیرت خوب باشه. ای بابا مگه تقدیر من چشه؟ تقدیرم خیلی هم خوبه. خدا با من خیلی مهربونه. هرچی هم که بخوام به دست میارم. واسه رسیدن به آرزوم این همه تلاش کردم. خدا که زحمتمو هدر نمیده. ایشالا دخترم خدا کنه همونی بشه که تو میخوای. همینطورم میشه. تو خودتو نگران نکن. چرا هیچ وقت لایک نمیزنی؟ چون نماز میخونم دیوونه. خدا خودش کمک کنه. یکم موهامو ماساژ بده تقویت شه. خوش برو شده. اونور ببینم خودشو لوس کرده. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.